اینمیجا اگر ما چند کسی باشیم بگذار 100 کس باشیم اگر امیرا من به طریق سوال بگذارم چه که حدیث آمده است اگر پیامبر میگه که میدونین که بهترین جوانمردی امتی من کیه برادر از اگر من از اینجا میگم که آغاز کنم تا سر کنم یک تا پرسم که بهترین جوانمردی امتی پیامبر کیه آن جوابی را که پیامبر گفته است در ذهن امروزه مردکای ما تماما وجود نداره ببینین پیامبر میگه نمیگه که مثال نمیگه که نفری که از شب تا روز نماز میخونه نمیگه نفری مثل حضرت داوود یا روز روزه بگیره یا روز روزه شب بخوره نمیگه که بهترین جوانمردی امتی ما مقصد 20 بار حج کردگی باشه نمیگه میگه بهترین جوانمردی امتی من